سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه آموزش صرافی کوینکس. در قسمت قبلی در مورد با کلیت نحوه ثبت نام، نحوه بالا بردن امنیت حسابتون و خیلی از منوهای مهم صرافی کوینکس صحبت کردیم. نحوه دیپازیت، ویدرا و هر منویی که اینجا میبینید صحبت کردیم که به چه صورت کار میکنه. توی این قسمت قراره که در مورد با بازار اسپات کوینکس صحبت بکنیم. توی قسمت مورش که اشاره بهش نکردیم، اگر بخوایم یه تیتروار صحبت بکنیم و ازش بگذریم، قسمت ریفرال صحبت کردیم توی قسمت قبلی که چجوری رفرال خودتون رو به فرد دیگه بگیرید و از کامیشنی که اون پرداخت میکنه بابت معاملاتش بیایید رفرال بگیرید و پول دریافت بکنید، که خب یکی از راههای درآمدی هستش که میتونید داشته باشید. توی قسمت VIP صحبت کردیم که چجوری میتونید اکانت خودتون رو VIP بکنید. بروکرش رو میتونید خودتون مطالعه بکنید. اگه قرار باشه که توی بروکر کار بکنیم، گزینه خیلی بهتری رو داریم. بلاکش رو میتونید برید خودتون ببینید. هلپ چیز اونقدر مهمی نیستش. قسمت ایردراپش میتونید برید و ایردراپ هایی که مربوط به صرافی کوینکس هست و توی صرافی کوینکس انجام میشه رو ببینید و کار بکنید. قسمت فایننسش اکانتیه که شما میتونید توش سرمایه گذاری بکنید، استیکینگ بکنید، AMM صرافی کوینکس رو داشته باشید و لنز ها رو داشته باشید. من یه توضیح کوتاه بهتون میدم، ولی خب اگر قرار باشه هر قسمتش رو صحبت بکنم، بعد یک ویدیو جداگونه 1 ساعته تخصصی اونجوری که دلم راضی بشه در موردشون رکورد بکنم و حجم ویدیو خیلی زیاد میشه و احتمالا از حوصله شما هم خارج میشه. ولی من همیشه عادت داشتم که نکات مهم و کاربردی رو بگم. خب میبینم که توی دوره های دیگه سرفصلایی وجود داره که اصلا به درد تریدر نمیخوره و واقعا این که بخوایم یه سری سرفصل و یه سری ویدیوها خدمتون بگیم که به کارتون هم نیاد، به نظر من کار جالبی نیستش. ولی اگر بخواید استیکینگ بکنید، یعنی یک ارزی رو نگه دارید و هولدش بکنید با همون تعریفی که توی قسمت قبل کردم براتون، اگر مثلا نیت دارید که یک ارزی رو 10 روز، 1 ماه، 1 سال نگه دارید، میتونید استیکینگ بکنید که توی صرافی کوینکس قسمت استیکینگش هست. خیلی راحت میتونید برید داخلش و ارزی که استیکینگ داره رو انتخاب بکنید، مبلغ رو واریز بکنید و استیک رو استارت بزنید. اینجا هم بهتون گفته که در حال حاضر فقط اتریوم رو استیک میکنه. احتمالا فردا و پس فردا بیاید بتونه گزینه‌های بهتری رو بهتون بده. سود سالیانش 2.36% هستش که مدت پریود استیکینگش 2 تا 8 روزه که شما میتونید بیاید انتخاب بکنید. خیلی راحت یه مینیمم گفته که انقدر اتریوم حداقل باید داشته باشی که من استیک بکنم. حالا مثلا میزنید مثلا اون قدری که خودتون میخواید، نیم اتریوم رو میایید استیک میکنید و استار استیکینگ رو میزنید و بعد از تموم شدن قراردادتون بهتون سود مربوط رو به اتریوم میده. قسمت AMMش هم ببینید هر صرافی استخراج نقدینگی و لیکویدیتی داره که خب برای صرافی خیلی مهمه که این پول و استخراج پر باشن. اگر وقتی کم بیاره و استخراج خالی باشن، میاد از کسایی که سرمایه دار هستن استفاده میکنه که استخراج رو پر بکنن. اینجا یه سری گزینه ها داره که میتونید این ارزا رو بخرید، بذارید توی حالا استخر AMM صرافی و یه سودی دریافت بکنید. سودا رو دارید میبینید، خیلی راحت میتونید جوین باشید. ولی نکته‌ای که من همین الان دیدم و متوجه شدم، ارزای زیاد قشنگی وجود نداره که بخواید این کار رو بکنید و باز هم میگم تو صرافی های دیگه گزینه خیلی بهتری داریم. و در مورد با قرض دادن و قرض گرفتن هم شما خیلی راحت میتونید هم ریسیو داشته باشید، یعنی هم قرض بگیرید هم میتونید قرض بدید و میتونید درصد مشخص بکنید و حتما باید یه وثیقه‌ای بذارید و وثیقه منظورم وثیقه دلاری هستش که حالا با تتر میذارید اگر بخواید قرض بگیرید. اگر بخواید قرض بدیدم که خب پولتون رو در معرض قرض دادن قرار میدید، سود و مقدار درصدی که پیشنهاد میکنیدم
اعلام میکنید و هر کسی که دوست داشته باشه میاد اون پولی که شما گذاشتید رو یا اون اوردرتون رو برمیداره و ازش استفاده میکنه و موظفه که سود شما رو هم بده. و توی قسمت فیوچرزش توی جلسه بعدی صحبت میکنیم و میرسیم به قسمت اثبات صرافی کوین ایکس. نکته که وجود داره، تمام صحبتایی که تا به الان شده در مورد با صرافی من خیلی باز هم کامل گفتم و معمولا 90% شما کارتون یا تو قسمت اثبات تریدینگ یا تو قسمت فیوچرز تریدینگ هستش. بقیه منوها رو معمولا کسی کاری نداره. دلیلش هم اینه که باز اگر من نخوام خیلی تند صحبت بکنم، البته که توی این 3-4 سال اخیر خیلی بهتر شدم، قبلا خب خیلی گارد داشتم. خب اگر کسی بخواد نمیدونم از این گزینه‌ها استفاده بکنه، ایردراپ کار بکنه یا چه میدونم بیاد استیک بکنه، AMM بکنه یا گزینه دیگه، هم گزینه‌های بهتری هستش، همین که میتونه مثلا دیگه اسم خودش رو تریدر هم نذاره، چون مثلا توی یه سری از قراردادش واقعا مثلا همین AMMی که من دیدم، خب شیت کوین دارید میخرید و اصلا ریسکتون اینجا مدیریت نمیشه. به خاطر اینه که میگم اونقدر نکته‌ای نداره که من بیام صحبت بکنم. البته که من باز هم دیدم که خیلی از عزیزان میان ساعتها تبلیغ میکنن در مورد با این که مثلا میتونید این کارو بکنید پول در بیارید. من اعتقادی بهش ندارم و در حال حاضر اعتقاد ندارم. روزی برسه هم ارزا بهتر بشه هم حجم بهتر بشه، بله اون موقع میتونیم گزینه خیلی خوبی رو داشته باشیم. خب اگر بریم توی گزینه اسپات تریدینگ، منوی اصلی بازار اسپات رو میبینید. این منو رو توی تمام صرافی ها حالا با یه مقدار تغییرات احتمالاً ببینید. من سعی میکنم یه توضیح بدم که به دردتون برای همه صرافی ها بخوره. اگر بخواید هر ارزی رو معامله بکنید و خرید و فروش روش انجام بدید، یه گزینه سرچ احتمالاً باید توی این صفحه پیدا بکنید که برای کوین ایکس سمت چپ هستش، که خب سرچ سمبل هستش و هر سمبولی که دوست داشته باشید میتونید اینجا سرچ بکنید و چارتش رو ببینید و روش معامله انجام بدید. همونجور که میبینید این سری ترند ها رو اومده براتون لیست کرده. اصلا مهم نیست که این صرافی چه چیزی رو لیست کرده و بهتون پیشنهاد داده. یه وقت خدایی نکرده نگید که الان نات کوین اول هستش پس خیلی خفنه، یا این دوج اصلی نیست، دوج اصلی اینه، دوم خیلی خفنه. نه، فقط اومده گفته اونایی که ترند هستن. خدایی نکرده اینجوری ترید نکنید که برم چک بکنم ببینم تو گوگل مثلا چه ارزی بیشتر سرچ شده من برم اونو بخرم. این استدلال‌های خوبی برای خرید و فروش برای یک تریدر نیستن. ولی خب دارید میبینید اینجا هر چیزی رو که بخوایم سرچ میکنیم، جفت ارزایی که کوین ایکس الان داره، اجازه بدید این ستاست. یعنی شما بر جفت USDT که همون تتره میتونید معامله بکنید توی کوین ایکس، توی بازار اسپاتش، USDC و بیت کوین. ببینید توی ویدیوهای اولیه‌ای که توی دوره رایگان هم هستش، من در مورد با کوتو بیس گفتم که ما جفت ارز داریم و شما میتونید هر چیزی رو با هر چیز دیگه ترید بکنید. شما میتونید بیت کوین رو به USDC، به بیت کوین رو به یورو، به BNB، به اتریوم ترید بکنید. اینجا نداره صرافی الان جفت ارزی به جز این ستای دیگه نداره و خب احتمال داره که شما به صرافی دیگه ببینید که 8 تا 9 تا جفت داره، یعنی میتونید با 8 تا 9 تا کارنسی پیر ترید بکنید. اینجا خب نداره دیگه. یا مثلا جفت ارز دای رو نداره. دای یکی از جفت ارزهای مهمی هستش که شما میتونید توش کارتون رو انجام بدید. نحوه تفاوت معامله این که جفتتون چی باشه هم میتونید توی کلاس یا توی پشتیبانی بپرسید که چه فرقی میکنه که ما بیایم مثلا بیت کوین رو به تتر معامله بکنیم یا بیت کوین رو با دای معامله بکنیم یا بیت کوین رو مثلا با اتریوم معامله بکنیم. نحوه معامله کردن اینا متفاوت هست، مخصوصا اگر جفت شما استیبل نباشه. ببینید این دوتا استیبلن، یعنی USDT و USDC همیشه $1. حالا یه ذره نوسان خیلی کوچیک دارن ولی
میتونیم اون نوسانات رو در نظر نگیریم و بگیم که اینا همیشه $1. ولی خب بیت کوین که ثابت نیست، بیت کوین متغیره و اگر شما مثلا بخواید اتریوم رو به بیت کوین ترید بکنید، حالا بذارید ببینیم بازار بیت کوینش چیه. ببینید مثلا الان ریپل داره به بیت کوین. شما اگر بخواید ریپل رو به بیت کوین ترید بکنید یه ذره تحلیلش سخته و ماشاءالله یه چارت داغونی هم داره که خب این اصلا قشنگ نیستش. یه مقدار این مباحث پیشرفته تری هستش. برای اینکه ذهنتون رو باز بکنم یه مثال میزنم و ازش رد میشم میرم. ببینید وقتی که شما حالا یه طرف چارتتون استیبل هست، یعنی الان مثلا این بیت کوین به تتر هستش، خب یه مقدار تحلیل کردنش برای شما شاید راحت باشه. من یک رباتی رو داشتم که این ربات برای بازار رنج خیلی خوب کار میکرد و الان هم داره میکنه دیگه. و اومدم چیکار کردم؟ اومدم یه ارزی رو انتخاب کردم، یعنی کوتو بیسش رو یه جوری انتخاب کردم، نمیگم چه انتخاب کردم ولی خب الان دارم بهتون توضیحش رو میدم که صورت جفت ارز با مخرج جفت ارز کورلیشن مثبت داشتن. یعنی اگر که مثلا بیت کوین بره بالا اتریوم هم میره بالا دیگه. خب و به طور مثلا من اومدم چارت، حالا این چارت رو انتخاب نکردم ولی مثلا BTC دوباره کیبوردم اونوره ETH رو بزنم، ETH رو بزنم، حالا مثلا توی بیت کوین به اتریوم رو بزنم، احتمالا یه چارت رنجی رو داشته باشه. ببینید اگر بخواید همچین معاملاتی رو انجام بدید، میبینید حالا اون جاهایی که جهش داشته یکیشون جا موندن دیگه. ببینید مثلا اینجایی که بیت کوین به اتریوم ریخته، اتریوم رفته بالا، بیت کوین ریخته. این یه مقدار تحلیلش شاید برای شما سخت باشه ولی خب من اون ربات رو بر اساس این فهم بازار اومدم روی یک جفت ارزی که کورلیشن های معکوس خیلی نزدیک 95% کورلیشن داشتن ران کردم و جواب خیلی خوبی هم دارم ازش میگیرم. پس جفت ارزها به این درد میخوان یه مقدار باید تخصصی تر کار بکنید تا بفهمید که منظور من چیه. اونایی هم که دارن با دای کار میکنن، یعنی استیبل کوینشون دای هست، به خاطر بحث دیسنترالایزش هستش و غیر متمرکز بودن دای، پیر دای که اینجا نداره. حالا مثلا خود دای احتمالاً باید داشته باشه ولی آره ببین دای به تتر رو داره ولی که احتمالاً یه چارت صاف باشه دیگه. ببینید جفتشون هم استیبلن، ببینید این $1 اونم $1 و یه چارتی داره این شکلی که خیلی مزخرفه. حالا اون اکسپرتی که من خدمتون گفتم دقیقا همچین بازاری روش کار میکنه چون جفتشون شبیه به همه و میاد مثلا این پایینا میخره اون بالاها تو تایم فریم تیک میفروشه. خب حالا توضیح بیشتری در موردش ندم. پس اگر بخوایم جفت ارزی رو سرچ بکنیم، هر چیزی که دوست دارید رو اینجا میتونید سرچ بکنید، ریپل باشه، یس باشه و هر کارنسی پیر و جفت ارزی که بخواید رو میتونید اینجا سرچ بکنید. اگر یک جفت ارزی رو سرچ کردید و توی صرافیتون نیامد، خب مشخصه که نیست دیگه، توی اون صرافی لیست نیست. یه نکته هم که وجود داره، توی هر ارزی ترید نکنید. خب مثلا اینجا پپه، اگر من خیلی چه میدونم تصادفی پپه رو باز بکنم، بریم مثلا پپه USDT، توی حالا صرافی مختلفی هست که حالا مثلا اگر من صرافی کوینکسش رو باز بکنم و در تایم فریم 1 دقیقه چارتش رو ببینم، یه اتفاق خیلی بدی داره میفته توی این چارت. ببینید این چارت رو نمیشه ترید کرد. چرا؟ ببینید تو تایم فریم پایین دارم میگم و حواستون باشه گپ هایی که وجود داره باعث میشه که هم یک اسلیپیج وحشتناک بهتون اعمال بشه تو تعداد معاملات بالاتر، همین که یه سری از اوردرهای شما کار نکنه. ببینید اگر اینجا ما یک اوردر چه میدونم تارگتی داشته باشیم یا استاپ لاس داشته باشیم، چون اینجا قیمت دیده نشده، یک فضای خالی هست، گپ هست، شما اوردرتون کار نمیکنه، فیل نمیشه، پر نمیشه. حواستون باشه هر ارزی هم نمیشه ترید کرد به خاطر اینکه حجم معاملاتش کمه، مارکت کپ
پایینی داره. و این قسمت واچ لیستشه که خب یه قسمت فیوریت هم داره که شما میتونید مثلا اون ارزایی که دوست دارید رو این ستاره ها رو روشن بکنید و بیاید توی منوی فیوریتاتون هر چقدر دوست دارید اینجا اضافه بکنید. و در مورد با مارجین و AMM هم صحبت نمی کنیم. اینجا اومده یک دسته بندی کرده، اومده یک سری کاتگوری رو گفته که مثلا ارزایی که احتمالاً برای سولانا هستن، برای دیفای حوزه دیفای هستن، برای فانتوم هستن. یعنی اومده اینجا یک مثلا به 20 رو آماده و یک چیزی کرده دیگه، یک چی بهش میگن، تقسیم بندی کاتگوری کرده که شما خیلی راحت میتونید مثلا ارزهایی که مربوط به صرافی های غیر متمرکز هستن، سکس ها متمرکز هستن رو ببینید که مثلا دارید میبینید FTT رو داریم که برای صرافی FTT هستش، این برای صرافی crypto.com هست، صرافی بایننس هستش و دارید خب میبینید که OKX هم که ارزش OKB هستش. این هم صحبت کردیم که بس چجوری بیاید این کار رو انجام بدید و ارز خودتون رو سرچ بکنید و برای اینکه من توضیح بدم ترجیح میدم کارم رو روی حالا بیت کوین انجام بدم. و در مورد این منو صحبت کردیم. این منوی سرچ توی تمام صرافی هست. یک اوردر بوک داریم که سمت چپ داره نشون میده. حالا توی صرافی دیگه شاید مثلا منوش تغییر بکنه، یه جای دیگه بهتون نشون بده، ولی اینجا سمت چپ دارید اوردر بوک رو میبینید. حالا اوردر بوک چیه؟ اوردر بوک سفارشات لیمیت. بچه دقت بکنید، سفارشات لیمیت وقتی که ثبت میشه میاد اینجا بهتون نشون داده میشه. الان شما این بالا دارید سفارشات اوردر لیمیت رو برای بیت کوین که از نوع فروش هستن میبینید. پایین دارید اوردرهای لیمیت بای رو میبینید. اوردرهای دیگه ای رو ما داریم مثل اوردر مارکت، اوردر استاپ. ببین اینجا هم داریم دیگه، ببین لیمیت داریم، مارکت داریم، استاپ داریم و استاپ مارکت داریم. این ستای سمت راست، این سمت راست نشون داده نمیشن. تنها چیزی که اینجا داره نشون داده میشه لیمیته که صرافی بهش میگه میکر و خب کارمزدش هم نسبت به تیکرها کمتر. این ستای سمت راست تیکرن. چرا صرافی به این میگه میکر، به اینا میگه تیکر؟ ببین صرافی دوست داره که این صف باشه، دوست داره که این صف پر باشه. اگر قیمت بیت کوین بخواد یه دفعه بریزه به هر دلیلی، به خاطر اخبار، به خاطر جنگ، به خاطر هر اتفاقی که میتونه بیفته، تنها کسایی که میتونن زیر قیمت رو بگیرن همین تیکرها هستن. میکرها بازار رو حرکت میدن، ولی نواحی حمایت مقاومت وقتی که میخوان قیمت رو از ریزش بیش از حد نسبت به صرافی های دیگه کنترل بکنن، اینا خیلی کمک کنندن. پس صرافی کارمزد کمتری از شما میگیره که این صف رو پر بکنید و به نفع خودش داره فکر میکنه که براش مهمه که این صفحه پر باشه که من حجم بازار خوبی داشته باشم و از اون ور اسلیپیج هم بیاد پایین. خیلی توضیحات دیگه هم میشه در موردشون داده. یه نکته که وجود داره، خواهشم و لطفاً به هیچ عنوان با اینا کار نکنید، اصلا دست به اینا نزنید و هیچ دیدگاهی نسبت به اینا نداشته باشید. الان این بالا اومده یه چیزی برای من زده که الان 56% مثلا فروشندن، این ور مثلا 42% خریدارن. اصلا مهم نیست. یعنی شما فکر میکنید که یک اپسیلون الان برای من مهمه که مثلا این ورش قرمزش بیشتر یا این ور سبزش بیشتره. چرا؟ به خاطر اینکه یک اومده از کل بازار کریپتوکارنسی فقط داره خودشون نشون میده، کوین اکس رو نشون میده، یعنی یه جامعه آماری خیلی کوچیک و فقط هم داره لیمیت رو نشون میده. اصلا مگه مهمه؟ مثل این میمونه که من بهتون بگم که چه میدونم تهران خوبه یا بده، بعد شما برید توی کوچه بنبست کوچیک یک قسمتی از تهران بگید که نه این کوچه خوب نیست پس تهران هم خوب نیست. ما نمیتونیم از یک چیز کوچیک
نتیجه بگیریم برای کل بازار اصلا مهم نیست. یه دیزاینیه که کرده و دستش هم درد نکنه. آیا اینجا یه اوردر ثبت شد سنگینه 10 تا بیت کوین یه نفر اینجا میخواد بفروشه، منم بیام پشتش اوردر سل بذارم، اینا رو بذارید کنار، چون به محض اینکه بیاد این سر که معاملش انجام بشه رباته و اون اوردر رو کنسل میکنه و هیچ کس با اوردر لیمیت حجم سرمایه بالا رو ترید نمیکنه. اینا رو خواهشاً بدونید و کار نکنید. دیزاینش هم میشه تغییر داد. اینا حالا میتونید تغییراتی رو هم روش انجام بدید که ببینید. یه گزینه ویدیو اسک هم داشت که میتونید ویدیو اسک بیاد چیکار بکنید، فقط ویدیو نگاه بکنید یا اسک رو، پیشنهادات خرید و فروش رو. حالا این دوتاش با همه اختلاف بین صف اول این با این میشه اسلیپج، شکاف بین خریدار فروشنده. اینجا بهتون نشون نمیده ولی خب توی خیلی از بروکرها بهتون نشون میده، بهش اسلیپیج هم میگن، اسپرد هم میگن. پس اگر بخواین اسپرد رو حساب بکنین این قیمت رو منهای این قیمت میکنین، یه عددی میشه، اون عدد میشه اسپرد شما که از جیب شما میره. ضرب در قیمت بکنید، ضرب در دلارش بکنید، کاست پرایس اسلیپیج در میاد. این هم از این. بازم دارم خیلی توضیح میدم، میگم باید به دلم بشینه، اینا مهمه بدونید. ببینید من این منوها رو رد کردم برای اینکه خب ایردراپ هر کسی میخواد بره دنبال ایردراپ خب بره دیگه، چیزی نداره که، یا مثلا قسمت لندینگش یا هر چیز دیگهش. ولی چیزی که مهمه که شما یاد بگیرید این که با چه جفت ارزی کار میکنید، این که اسلیپیج رو چجوری حساب بکنید، که اینا مهمن. پس تا اینجای کار واچ لیست رو داشتیم و این اوردر بوک رو داشتیم. در مورد با اوردر بوک اگر بخوام بیشتر صحبت بکنم، توی صفی که اتفاق افتاده کمترین قیمت پیشنهادی فروش، کسی که میخواد بفروشه کمترین قیمت صف اوله. یعنی اگر ما این مزد رو ببریم بالا، هر چی بریم بالا قیمت گرونتر میشه. صف خرید و فروش اینجوری نیستش که هر کی زودتر اوردر ثبت بکنه بیاد اول. هر کی قیمت فروش بهتری بده اون میاد صف اول. قیمت فروش بهتر چیه؟ قیمت فروش پایین‌تره. برای خریدارا برعکسه، یعنی هر کسی که قیمت زیادی پیشنهاد بده برای خریدن تو صف اوله، یعنی بالاترین قیمت خرید نفر اوله. شما فکر بکنید که میخواید یک ماشین رو بخرید، خب خیلی مشخص هستش که هر کسی بیشتر پول بده شما با اون کار میکنید. این هم به همین صورت هستش. یه حجمی رو دارید میبینید که خب یه هیستوگرامی هم دارید توی تصویر میبینید که کم و زیاد میشه. ببینید این فرد اومده با این پرایس میخواد کار انجام بده. مقدار و اماونتش، ببینید مقدار و اماونت، مقدار بیت کوینی که میخواد انجام بده اینجا توی این سطور رو نشون میده. یعنی الان توی اینا اوردر سنگینشون 1/10، میبینید 1/10 بیت کوین هاشش. من دیگه مثلا توی اینا مثلا 2/10 هم اومد، ولی مثلا یه دونه بیت کوین در حال حاضر نیستش به هر دلیلی. الان کسی نیستش یه بیت کوین بخواد لیمیت بذاره. توتالش هم که خیلی راحته، این ستون ضرب در این ستون میشه، توتالش به شما نشون داده میشه. در مورد با ایندکس هم باید خدمتتون بگم که ایندکس پرایس این هست، میتونید موضوعتون رو نگه دارید و یک مطالعه کامل در مورد با ایندکس پرایس داشته باشید. ایندکس پرایس خیلی مهمه، یک میانگین پرایسی از چند صرافیه. ببینید قیمت بیت کوین توی هر صرافی فرق میکنه. شاید توی صرافی کوینکس یه عددی باشه، توی صرافی بایننس یه عددی باشه و برای معامله‌گر مهمه که میانگین چقدره. ایندکس پرایس داره نشون میده که آقا توی صرافی مختلف من یه میانگینی گرفتم، الان قیمت بیت کوین اینه 67714، در حالی که تو کوینکس پایین‌تره. نگاه بکنید 67000 رو یه مقدار پایین‌تر داره خرید و فروش میشه. میبینید این اختلاف بین حالا کوینکس هستش و صرافی دیگه که خب آربیتراژ گیرا میومدن چیکار میکردن، الان هم این کار میکنن دیگه، میان از جای ارزون میخرن و میفرستن جای گرون و اگر شانس بیارن زود این کار اتفاق بیفته و ارزششون رو، داراییشون رو گرونتر بفروشن. البته که این کار نیازمند این هستش که شما ربات خودتون رو داشته باشید، API های خودتون رو داشته باشید و صرافی خودتون رو به رباتتون وصل بکنید که این کار رو خیلی سریع و بدون خطا
انجام بده. در مورد با اوردر بوک صحبت کردیم، چیز دیگه ای نیستش که در موردش صحبت بکنیم. اینجا هم حالا اومده احتمالاً یک تغییرات رو گفته که میتونید حالا مثلا زیادش بکنید، احتمالاً میاد مقدارهای بیشتر رو بهتون نشون میده. فیلترینگ دیگه، یعنی میتونید فیلتر بکنید اون چیزی که میخواید رو بهتون نشون بده. معاملاتی که انجام میشه، یعنی قراردادهایی که به هم دیگه میخورن. ببین اینا فروشندن، اینا خریدار. یه جایی یکی از این فروشنده ها با چند تا از این خریدارا، برعکس گفتم، یه جایی میشه یه نفر از این فروشنده ها با یه نفر یا بیشتر این خریدارا معاملش انجام میشه. ببین اگر مبلغ فروش زیاد باشه، شاید نفر اول نتونه جوابگو باشه و مجبور میشن برای اینکه یکی از اوردرهای فروش رو پر بکنن، اگر مثلا یه نفر بخواد یه بیت کوین بفروشه، مجبور میشن با 10 تا از این خریدارها قرارداد انجام بدن. این برای ما دیتای مهمی که مثلا دارم میگم خرید و فروش که داره انجام میشه، چه تعداد فروشنده داره اتفاق میفته، چه تعداد خریدار. این دیتای مهمیه. یعنی چی؟ ببینید اگر بریم روی صفحه نقاشی، من یه نکته ای رو بهتون بگم. چقدر از ارز پپ بدم میاد، اصلا شیت کوین باز نیستم، هم بیت کوین خوبه. ببینید من یه چیزی من خدمتتون بگم. اینجا یک فروش داریم، بخشید دست خطم بده، یه دونه خرید داریم. دو تا بیت کوین خرید و فروش شده. حالا میخوام ببینم این دوتا بیت کوین با چند تا سفارش خرید، با چند تا سفارش فروش اتفاق افتاده. این دوتا بیت کوین اگر به شما بگن که با یعنی دوتا فروشنده اومدن دوتا بیت کوین فروختن، 100 تا خریدار اومدن بیت کوین خریدن، این به شما چی رو نشون میده؟ یعنی این نشونگر چی هستش؟ ببین دیتای مهمیه. این نشون دهنده اینه که تقریبا پول هوشمند اینه، یعنی اون نهنگه یا اون کسی که سمارت مانی هستش، اون کسی که بازارگردان هست اینه. یعنی بازارگردان داره میفروشه به مردم عامه کدوم هستن؟ اونا که دارن خورد میخرن. هیچ موقع مردم عادی نمیان دوتا بیت کوین رو توی 3 تا سفارش بخرن. پس اینم برای من مهمه. اینو کجا نشون میده؟ البته که توی سایت های آنچین توی چند جلسه آینده خیلی مفصل تر در موردش صحبت میکنم و ریت هاش رو بررسی میکنیم. ببینید معاملاتی که انجام میشه رو اینجا مینویسه. ببینید این فروشات، ببینید نگاه بکنید، 3 تا 4 تا فروش یه خرید، 3 تا 4 تا فروش یه خرید. میبینید خریدا داره گنده انجام میشه، فروشا داره ریز انجام میشه. اینا همه دیتاه و برای کسایی که میخوان بازار بفهمن مهمه. البته که این دیتا توی صرافی کوینکس مهم نیست، ما باید یه دیتای از تمام صرافی داشته باشیم. سایت کریپتو کوانت یا گلاس نوت یا سنتیمنت یا خیلی از سایت های دیگه، اینا رو میان میفروشن این دیتا رو و میان از تمام صرافی ها میگیرن، جمع‌بندی میکنن و به شما میفروشن. که اینجا داره نشون میده این معاملات انجام شده است، اینو دیگه فیل شده، پر شده و خب مقدارش رو داره نشون میده، امانتش رو داره نشون میده و تایمش رو، و شما میتونید این رو اینجا ببینید. پس در مورد با واچ لیست، معاملات انجام شده و اوردر بوک صحبت کردیم و بریم سراغ منوی خود بازار اسپات. ببینید از سمت چپ باز جو فرضی که هستش رو اینجا میتونید ببینید، میتونید سرچش بکنید هر چیزی که میخواید رو، کاری باهاش نداریم. اینجا داره پرایسش و قیمتش رو توی صرافی کوینکس نشون میده. اینجا مقدار تغییرات نسبت به 24 ساعته گذشته یا اوپن کندل دیلی داره نشون میده. یعنی چی؟ یعنی کندل دیلی ببینید یه جای اوپن شده دیگه. من تایم فریم هم رو ببرم رو دیلی، ای بابا، و همه چی رو خاموش بکنم. کندل دیلی من یه جای اوپن شده. کجا اوپن شده؟ ببین اوپنش این بالاست، میبینید من موسم رو اینجا نگه دارم، این بالا زده اوپنش چقدره نسبت به اوپنی که از ابتدای صبح که سشن سیدنی بود باز شده. یه مقدار بازار اومده پایین. چقدر اومده پایین؟ 0.5% اومده پایین.
اینم از این مقدار تغییرات 24 ساعته. معذرت میخوام، سقفی که زده یعنی بیشترین قیمتی که دیده $68,000 و 416 دلاره. 68416 که اینجا اگر نگاه بکنیم هایو اینجا میزنه براتون، میبینید یه اچی که زده این همونه که اینجا 68 و 479 هست. 479. خب ببین نزده دیگه، توی کوینکس اون سقفی که باید میزده رو نزده. اینجا کمترین لوست رو داره نشون میده، کمترین میزان قیمت توی 24 ساعته گذشته. حجم 24 ساعته گذشته رو بر اساس بیت کوین و حجم 24 ساعته رو بر اساس تتر که داره نشون میده که 14 میلیون دلار توی 24 ساعت گذشته یا 210 تا بیت کوین در 24 ساعت گذشته معامله شد. این اطلاعاتی هستش که توی همه صرافی‌ها هست. یه سری اطلاعات اضافی هم شاید توی صرافی دیگه شما ببینید. خب چارت تریدینگ ویو رو کلا کاری نداریم به خاطر اینکه آموزش سایت تریدینگ ویو رو کامل بهتون دادم. خب میرید اونجا میبینید، کاری باهاش نداریم، اینجا کاربردی هم نداره، مگر اینکه یه سری صرافی‌ها هستن که توی قسمت فیوچرز به کار میاد. اگر یادم بمونه اونجا بهتون بگم که اوردرهاتون رو شما میتونید روی چارت بالا پایین بکنید، ولی توی بازار اسپات شاید فقط نقطه ورود و خروج بهتون نشون بده، همین چیز دیگه بهتون نشون نمیده که بگید مثلا خیلی مهمه. من همین الان براتون متای خودم آوردم که بهتون نشون بدم منظورم چیه. ببینید این دوتا فلش مشکی قرمز رو به پایین رو میبینید، اینجا نشون دهنده اینن که من اومدم اینجا وارد معامله فروش شدم. خب این روی چارت نشون داده میشه. خب دیتا قشنگه دیگه، خوبه که بهتون نشون بده که اینجا مثلا من وارد فروش شدم، اینجا وارد فروش شدم، اینجا بستم. ببینید اینجا معامله شورت گرفتم، اینجا با سود بستم. دوباره امروز صبح اومدم اینجا وارد معامله خرید شدم و الان مثلا توی سودم. این رو هم توی بازار اسپات ببینید احتمال داره که توی یه سری صرافی که مثلا بای بیت من باش کار کردم میدونم نشون میده که خب روی چارت وقتی زوم اوت میکنی تمام اوردرهای یک ماه گذشتهتون رو بهتون نشون میده، کجاها وارد شدید کجا خارج شدید. و این دیتا برای کسایی که ژورنال مینویسن خیلی دیتای مهمیه و خیلی میتونه کمک کننده باشه. و این هم از این. توضیحات دیگه که میتونیم داشته باشیم همونجور که خدمتتون گفتم هیچ کدوم از اینا برای ما مهم نیستن به خاطر اینکه ما اصلا با این چارت کار نمی‌کنیم. یه چارت دپ هم داره که باز مهم نیست و اینکه حالا مثلا چقدر اوردر فروش هست اوردر خرید هست اصلا مهم نیستش. من خیلی دیدم عزیزانی که اساتیدی که میان روی این ترید میکنن و روی اینو تدریس میکنن. من یه بار گفتم یه سری دیتای لول 2 و 3 داریم که اون هم برای بازار فارکسه که اون حالا میشه خریداری کرد و مبلغی پرداخت کرد برای شارژ ماهانه، اون دیتا رو خب پلتفرم مربوطه میده. ولی توی کریپتو ما همچین چیزی رو حداقل برای تمام اوردرها در حال حاضر میتونیم نداشته باشیم. پس کاری با این چارت هم نداریم و به هیچ عنوان سمتش نرید. بیایم پایین تر و ببینم چی موند که در موردش صحبت نکردم. ببین این گزینه اوتو لوگاریتمی و درس همه اینا رو تو آموزش سایت تریدینگ ویو گفتم بهتون. ببینید توی اوردر گذاری وقتی که ما میخوایم توی بازار اسپات یک خریدی رو انجام بدیم چند نوع اوردر گذاری داریم. اوردر لیمیت رو داریم، مارکت رو داریم و استاپ داریم. که لیمیت به چه صورت هست؟ ببینید لیمیت اوردری هستش که شما قیمت رو تعیین میکنید. برای اینکه لیمیت رو یه مقدار شفاف و قشنگ بهتون بگم باید برم روی چارت که اونجور که خیالم راحت بشه یک بار من اوردر لیمیت رو بگم چون مهمم هستش. ببینید برای اینکه این کار بکنم یه مقدار تحلیلم نیاز داریم که شما بدونید که چرا ما این کار رو انجام بدیم. من بیام چنلم هم پاک کنم، پرایسم هم پاک کنم، 4 ساعتم هم پاک میکنم. خب ببینید نگاه بکنید من الان میخوام توی اسپات خرید و فروش بکنم. قیمت کجاست؟ قیمت اینجاست. اگر من بخوام این پایین بخرم
باید اوردرم رو لیمیت ثبت بکنم. چرا؟ چون قیمت رو من تعیین میکنم. میام یه اوردر لیمیت بر اساس تحلیلی که دارم میام اینجا ثبت میکنم، میگم توی این قیمت ها حالا نقطه دقیق قیمت رو سبک پرایس اکشنی شما تعیین میکنه ها، که دقیقاً کجا میخواید وارد بشید. اینو بعداً یاد میگیرید که کجا وارد بشید. خب که نقطه ورودتون مثلا میتونه اینجاها باشه و حالا تارگت و استاپ هم فعلا مهم نیست. ولی اگر بخواید یه اوردر خرید اینجا باز بکنید، توی صرافی میاد لیمیت ثبت میکنید و کاری که میکنید حالا مثلا میشه اینو یه پنجره دیگه باز کرد، اینو یه پنجره دیگه، بیاید سمت چپ این ور قیمت ها رو ببینید، سمت راست وارد بکنید. مثلا اینجا بایل اسپات لیمیت منوش تغییر کرد، بذارید ببینم میشه کاریش کرد. درستش کرد. ببین اگر بخواید لیمیت ثبت بکنید، پرایس رو میاد چیکار میکنید؟ هر چیزی که اینجا میبینید رو اینجا مینویسید. من میخوام روی عدد 61 046 ممیز 7 ممیز 7 رو شاید بچه ها من یه سری جای اشتباه بزنم، کیبوردم خیلی دوره، معذرت میخوام. پرایس مشخص میکنید، مقدارش هم حالا بر اساس مانی منیجمنت که در جلسه های بعدی بهتون میگم یه عددی رو وارد میکنید که ریسکتون مشخص میشه و خب اوردر بایتون رو ست میکنید. من دارم لیمیت ست میکنم. نکته‌ای که وجود داره بچه ها، لیمیتی که ثبت میکنید برای خرید نمیتونه قیمتش بالای قیمت مارکت باشه. این یه تیکه رو دقت بکنید چی شد. لیمیت بای شما نمیتونه بالای قیمت مارکت باشه. بازار الان داره بیت کوین رو میفروشه. بذارید یه مثال بزنم، حالا مثالای عامیانه میزنم که متوجه بشید. الان اگر که چه میدونم 206 توی بازار باشه 600 میلیون، شما نمیتونی بگی که من 206 رو میخوام بخرم 700 میلیون. خب الان داره 600 میلیون فروخته میشه، پس شما اوردر بای لیمیتتون رو نمیتونید بالاتر ثبت بکنید. یه سری صرافی ها خوبن، از شما قبول نمیکنن. یه سری صرافی ها زرنگن، وقتی شما این اشتباه رو بکنید بهتون گرونتر میفروشن، در حالی که اینجا داره معامله انجام میشه بالاتر بهتون میفروشن. اینم از این. من اینو بزرگش کنم. پس لیمیت رو صحبت کردیم. اگر شما بخواید به صورت آنی بخرید، من الان بیت کوین میخوام بخرم همین الان، خب مارکتش میکنید، ببینید الان میاد اگر من 2 تا بیت کوین بخوام بخرم با همین قیمتی که اینجا داره معامله میشه برای من میخره. البته که میاد با این قیمت ها میخره، یعنی قیمتی که تو صرافی خودش هست. چه فرقی میکنه با لیمیت؟ ببینید لیمیت اوردریه که شاید طول بکشه و میایید توی قسمت اوردر بوک و توی صف قرار میگیرید عملا و عرضم به حضورتون که خب کاربردهای معاملاتی چیزی داره دیگه. ببین مثلا من وقتی که میام توی صف عرضه و تقاضا مثلا دارم میگم اوردر ست میکنم، مثلا اینجا بذارید مثلا AUD رو یورو رو بیارم، یورو این بود. خب من چرا مثلا اوردر ست میکنم؟ بذارید برم تو تایم فریم احتمالاً 4 ساعته. ببینید نگاه بکنید، من میام تحلیل میکنم و بر اساس تحلیلی که میکنم یک اوردری ست میکنم. ببینید من اومدم مثلا دارم میگم بهتون اوردر فروشم کجاست، من باید بگردم ایناش. ببین اینجا یه پیوت بیس دارم که خب بعدن یاد میگیرید دیگه چی هستش، که اومدم من سطح داخلیش رو پیدا کردم. البته که من یه ناحیه هم اینجا تازه دارم، یعنی این رکورد این ویدیو تموم شد من باید برم اوردرهای جدیدم رو ست بکنم، یا اصلا خود همینجا چرا راه دور بریم. ببینید من اینجا یه دونه ناحیه خیلی خوب دارم که میدونم یورو برگرده اینجا میتونه پول بک بزنه و بره بالا. میام چی کار میکنم؟ میام نقطه ورود دقیقم رو پیدا میکنم. نقطه ورود دقیقم میدونم کجاست. نقطه ورود دقیقم بر اساس تحلیلم اینجاست. خب من اینجا میخوام چیکار بکنم؟ یک اوردر ثبت بکنم. خب بازار که هنوز به این محدوده نرسیده، پس من باید چیکار بکنم؟ لیمیت ثبت بکنم. پس من میام اینجا یک اوردر لیمیت ثبت میکنم که البته شما باید بدونید حد ضررتون چقدره، اینو جلوتر یاد بگیرید و بر اساس میزان حد ضررتون
بخواید انجام بدید که خب حالا اینجا مثلا 8 پیپ حد ضرر من بود، 3 تقسیم بر 8 میشه 37 تا، که من حالا مثلا میام اینجا یه 37 تا اوردر ست میکنم. به همین راحتی کار من انجام میشه و 37 تا من اینجا میام اوردر بای لیمیت رو ببینید، اینجا گزینه بای لیمیت رو ببینید کاشته شد. من الان چی کار کردم؟ یه بای لیمیت اینجا کاشتم. البته که یه استاپ لاس هم باید براش بذارم برای اینکه فراموش نکنم تارگتش رو بعدم میام میزنم. استاپ لاسش همینجا بسته، همون 8 پی به خودم عددش رو میخونم و وارد میکنم. عددش هم هستش 728.6. میام اینجا توی اوردر هیستوری اون یورویی که کاشتم پیدا میکنم، مودیفایش رو میزنم. همه این ببین منوی همه پلتفرما تقریبا یه چیزه. اگر اینجا رو متوجه نمیشید زیاد مهم نیسته، چون بعدا کامل در موردش صحبت میکنیم. استاپ لاسش هم گفته شد. حالا تارگت هم مثلا یه چیزی میذاریم 1.08 5 که حالا باشه. ببینید استاپ لاس گذاشته شد، تارگت هم گذاشتم. پس چی؟ من دیدگاه اینو داشتم که یورو میاد به اینجا میرسه و بعد میره بالا. وقتی که این اتفاق میخواد بیفته، حالا بریم توی تریدینگ ویو خودمون و این قضیه رو هم من بهتون بگم. ببینید وقتی که من میخوام دیدگاه اینو دارم که از اینجا میتونه برگرده، میام اوردر لیمیت ثبت میکنم. خیلی مهمه که شما اوردر رو بدونید چجوری استفاده بکنید. تحلیل من اینه که اگر برگرده اینجا میتونه یه ریجکتی بشه. در بالا هم همینه، در بالا هم دیدگاه اینو دارم که اگر برسه این بالا میتونه برسه. باز دیدگاه اینو دارم که حالا بعد از اینکه ویدیو تموم شد این بیس معاملاتی هم میتونه برای من یک ناحیه مقاومتی باشه و اصلاح بکنه. پس وقتی که این دیدگاه رو دارم از گزینه لیمیت استفاده میکنم. اگر بخوام همین لحظه وارد معامله بشم، این اتفاق چه زمانی میفته؟ زمانی که من بخوام همون لحظه ببینم قیمت اونجاییه که من باید وارد بشم، مارکت میکنم. و خیلی از استراتژی ها و پلن ها اصلا ایجاد میکنه که شما مارکت کار بکنید. من الان روی اکانت های دیگم، خیلی از اکانت های دیگم دارم با مارکت کار میکنم و به صورت مارکت ترید میشه، به خاطر اینکه تریگر رو در لحظه میگیریم. در مورد با استاپ لیمیت ها و استاپ مارکت ها یه ذره باید بیشتر توضیح بدم. ببینید باز باید من برم توی چارت تریدینگ ویو تا بتونم خیلی قشنگ‌تر این قضیه رو تعریف کنم. ببینید مگه ما نگفتیم که اینجا سقف تریدینگ رنج و این کف تریدینگ رنجه؟ حالا اینکه چجوری تشخیصش بدیم و اینا رو بذارید کنار، ولی من تحلیل میکنم که اگر بیت کوین بیاد این سقف رو ببین، یا سقف رو ریجکت میکنه یا برمیگرده یا بریک اوت میکنه دیگه. از این دو حالت که خارج نیست. خب من میام تحلیل میکنم که اگر اومد این سقف رو شکوند، بیاد برای من وارد معامله بشه. اومدم براش چی تعریف کردم؟ شرط تعریف کردم. بهش میگن اوردرهای شرطی، اوردرهای تریگری. وقتی میخواید شما اوردر تریگری ثبت بکنید، از این منوی استاپ استفاده میکنید. من میام میگم که آقا اگر این قیمت دیده شد، این کاملا برمیگرده به سطح سواد شما در تحلیل ها. من پیش بینی میکنم که اگر این بریک اوت بکنه حداقل باید یک گام بره بالا. اینا رو من این تمپلیتی که دیدید دقیقاً به خاطر همین بود. وقتی بریک اوت میکنه میدونم چقدر میاد، پس اوردر استاپمو میذارم اینجا. وقتی رسید اینجا من خیالم راحته که این ناحیه بریک اوت شده، پس بیا برای من این پایین یه دونه لیمیت ثبت بکن. حالا میتونه این لیمیت فعال بشه یا نه، این یه قسمتش شاید براتون سخت باشه. یا من تحلیل میکنم میگم که آقا وقتی قیمت برسه به این ناحیه، یا ریجکت میشه به سمت بالا یا بریک اوت میشه. و وقتی که بریک اوت بشه احتمالاً یه دونه پول بک داشته باشه و بخواد تا سطح پایینی بره. من شاید این لحظه نباشم که لیمیت ثبت بکنم یا مارکت کنم، پس میام یه اوردر شرطی میذارم. میگم اگر که اینجا رو دیدی بیا برای من تو پول بک خرید بکن. اجازه بدید ببینم میتونم تو گذشته
یه دونه پیدا بکنم همچین چیزی رو بذارید. ببین اینا بریک اوت کردن پول بک نزدن. خب میخوام دنبال یه دونه بریک اوتی بگردم که پول بکش رو زده باشم. باید بریم تایم فریم 4 ساعته رو روشن بکنیم و تایم فریم رو بکنیم 1 ساعته که این مفهوم بتونم روی چارت بهتون بهتر نشون بدم. آها ببین همینجا، ببین من یه پیوتی داشتم، میبینید این پیوت رو داشتم. این که نمیدونید پیوت هم چی اصلا مهم نیستا. این ناحیه شکسته شده، میبینید. من اگر میخواستم اوردر شرطی بذارم میگفتم که اگر قیمت اینجا رو دید که اومد دید دیگه، بیا توی پول بکش برای من اینجا بای لیمیت به کار. اگر میخواید از این نوع اوردر گذاری شرطی استفاده بکنید باید بیاید از این منو که منوی استاپ لیمیت هست. خب اینجا میگه که بهتون آموزش هم میخواست بده، از این استفاده بکنید. شرطتون رو این بالا می نویسید. اینجا گزینه استاپ داره که همون شرط شماست. خیلی از صرافی‌ها به تریگر هم نوشتن، یعنی میتونه تریگر هم باشه. اوردر پرایس اون اوردریه که میخواید لیمیت بشه، اماونت که مقداره و خیلی راحت میزنید بای و رو حالت پندینگ انجام میشه. منتها پندینگ که انجام میشه از پولتون کم نمیکنه، یعنی از بالانستون کم نمیکنه تا زمانی که شرطش یا تریگرش فعال بشه. وقتی که فعال بشه انگار که شما یه لیمیت ثبت کردید. خیلی کاربرد داره، خیلی کاربرد داره. حالا من باز خیلی دارم کوتاه میکنم. خیلی خیلی کاربردهای متفاوتی اوردر گذاری اسپات داره. اگر شما بخواید توی بازار اسپات حد ضرر بذارید میتونید از این منو استفاده بکنید. اگر بخواید تارگت بذارید از این منو استفاده کنید. چه جوری؟ باز بریم یه توضیح کوچیک بگم. ببینید شما فکر بکنید که من اومدم چیکار کردم. شما فکر بکنید که من اومدم اینجا بیت کوین خریدم و میخوام بیت کوینم رو براش استاپ لاس بذارم. بیت کوینم حالا بذارید توی این مثال بگم که بیت کوینم رو اینجا خریدم. اگر اومد اینجا میخوام بفروشم. چرا میخوام اینجا بفروشم؟ اینجا حد ضررمه، زیر این ناحیه حد ضررم به هر دلیلی. من این اوردر چجوری میتونم تو صرافی ثبتش بکنم؟ نمیشه. شما نمیتونید با لیمیت سل بکاری پایین تر از قیمت مارکت. بهتون گفتم دیگه، شما میخواید یه ماشین رو بفروشید، قیمت خریدش الان مثلا برای 206 600 میلیونه. بعد شما اگر بخواید 500 میلیون بفروشید یه کار غیر منطقی عقلانی نیست، پس انجام نمیشه. اگر بخواید پایین تر بفروشید که دلیلش حد ضرر شما هست، توی بازار اسپات دارم میگم خیلی از صرافی هم اوسیو دارن که خب خودشون این گزینه رو دارن. مثلا بینگ ایکس مکسی گزینه تارگت حساب لاس دارن برای بازار اسپات، نداره کوین اکس. اگر نداشته باشه باید اینجوری حساب کنید. شما میتونید یه اوردر شرطی بذارید که اگر قیمت اومد اینجا رو دید برای من بفروش. اینجوری برای خودتون استاپ لاس هم خیلی هوشمندانه تعریف کردید. استاپ مارکت چیه؟ هیچ فرقی نمیکنه، همون اوردر شرطی هستش. منتهای مراتب به جای اینکه لیمیت به کاره میاد براتون با بست مارکت پرایس که همین هستش براتون مارکت میکنه. در مورد با اوردرهای مارکت لیمیت هم باید بهتون بگم که اوردر مارکت حتما انجام میشه، ولی خب شاید با قیمتهای پرت، ولی لیمیت احتمال داره که فعال نشه. و باز بریم روی چارت تریدینگ ویو بهتون بگم داستان از چه قراره. ببین اگر یه ارزی رو حالا من بیارم، هم مهمم نیست چه ارزی، و تایم فریمش رو بیارم پایین تا اون چیزی که میخوام بهتون نشون بدم. روی این ارز که کاردانو هست خب خوبه. ببینید اگر من یه ارزی داشته باشم و اوردر لیمیت بکنم، بذارید یه گپ بعد پیدا بکنم. ببینید شما اینجا بازار ریخته، میبینید یه دونه اوردر سل ثبت میکنید ولی فعال نمیشه. چرا؟ چون اوردر لیمیتی که ثبت کردید شما گفتید که حتما توی این قیمت، صرافی حق نداره توی قیمت دیگه‌ای بفروشه. وقتی توی این قیمت هیچ معامله‌ای نشده پس بازار ریخته ولی فروش شما انجام نشده. اوردر لیمیت امکان این رو داره که فعال نشه. ولی فکر کنید که شما مارکت میکردید، چه اتفاقی میافتاد؟ میومد اینجاها براتون میفروخت. قیمت فروش شما
خیلی پرت تر میافتاد. خب میبینید اینجاها مثلا میانگینش میافتاد، ولی حتما میافتاد، انجام میشد. ولی اگر لیمیت ثبت میکردید احتمال اینکه لیمیتتون فعال نشه خیلی زیاده. حالا این لیمیت میتونه از نوع تارگت باشه، از نوع استاپ لاس باشه، از نوع نقطه ورود باشه. این هم نکته دیگه، مخصوصا اگر حجم معاملتون خیلی بالا باشه. خیلی نکته های ریزی داره، حتما از من بپرسید. حالا اگر توی وبینار اومدید یا سر کلاس حضوری اومدید، حتما در مورد با نوع اوردر گذاری از من بپرسید، چون نکته های خیلی مهمی داره که اگر سرمایه‌تون زیاد باشه از چه نوع اوردر گذاری باید استفاده بکنید. برای سرمایه پایین چقدر باید مثلا چه اوردری استفاده بکنید و الی آخر. پس انواع اوردر گذاری هم گفتم اینجا، یه توضیح هم داده که میتونید بخونید و یه ماشین حساب هم اینجا نداره دیگه. اینجا فقط اومده گفته که دیپازیت میتونید بکنید، ترانسفر میتونید بکنید. دیپازیت که همون واریزه، ترانسفر هم بین دو تا حسابتونه که از حساب فیوچرز به حساب اسپات یا از حساب فاینانشیال به حساب اسپات. پی تو پی چیه؟ پی تو پی تریدینگ. ببینید بذارید در مورد پی تو پی هم صحبت بکنم. اینجا صرافی که اکثر صرافی ها طرف حساب خودشونن، یعنی شما با خود استخر صرافی خرید و فروش میکنید. خب پی تو پی چیه؟ پی تو پی دقیقاً فرد به فرد انجام میشه. شما وقتی میخواید بخرید هیچ واسطه‌ای وجود نداره و شما میاید خریدتون رو انجام میدید. که صرافی پی تو پی اگر حجمشون کم باشن اسلیپیج وحشتناک بهتون میخوره. و این هم از این. اگر اوردر ست بکنید اینجا تمام مشخصاتش میاد. اوردر هیستوریتون اینجا هست، ترید اگر کرده باشید تاریخچه تریداتون اینجا هست. اگر حالت پندینگ داشته باشید اینجا هست. ببینید الان برای منم پندینگ ها رو نگاه بکنید. اینجا اوردر هایی هستن که هنوز قیمت بهشون نرسیده، پندینگ هست. به اینا میگم پندینگ. همین بای لیمیتی که ما کاشتیم پندینگه. خب به اینا میگم پندینگ و اینجا میتونید ببینید مشخصاتشو و اینجا هم چیز خاصی نداره. فکر میکنم همه موارد رو گفتم بهتون. اینجا هم فروششه دیگه. هر صحبتی که در مورد با خرید کردیم اینجا فروشش رو داریم. منتهی مرتبه نکته که وجود داره توی بازار اسپات، اگر میخواید چیزی رو بخرید باید جفتش رو داشته باشید. یعنی چی؟ اگر من بخوام بیت کوین بخرم باید جفتش چیه؟ جفتش تتره. باید تتر داشته باشم که بتونم بیت کوین بخرم. موقع فروش باید صورت کسر رو داشته باشید، یعنی باید بیت کوین رو داشته باشید که بتونید بفروشید. این یه نکته. و من دارم میبینم که یه دونه اسپات گرید هم داره که همین الان ویدیو میتونیم توی چند دقیقه حالا این گرید هم بگیم که چجوری هست. اجازه بدید من یه توضیح در موردش بدم. خب برای اینکه ربات گرید هم بهتون بگم چجوری کار میکنه، ببینید ربات های گرید برای بازه های رنج کار میکنن و شما باید به عنوان یک معامله‌گر بتونید تشخیص بدید که چه بازاری و چه جفت ارزی رنج هستش که بتونید با ربات گرید کار بکنید. ببینید وقتی که یه بازاری رو میدونید رنجه، حالا مثلا من ایاس آوردم یه رنج خوبی رو پیدا کردم که توی تایم فریم 4 ساعته هستش. مقدار رنج این باکس، مقدار سقف تا کف این باکس رنج از آکس تا آکسش یه چیز حدود 23%. حالا من برای اینکه روند بشه اینو میکنمش 25 که فقط به خاطر اینکه روند بشه. حالا شما فکر بکنید که این شده 25. من میام برای این ربات میگم که آقا بیا برای من هر 25 رو میتونیم مثلا ماشین حسابمون ماشین حسابمون ببینید میاد یه حساب کتاب میکنید. خیلی مهمه ها، من دارم آوکی بهتون میگم فقط بدونید، وگرنه در مورد با استراتژی گرید یک دنیا حرف توشه. من میتونم میام بگم که 25% تقسیم میکنم، اگر بخوام مثلا هر 2% بزنم میشه 12 تا 12.5. خب و میتونم مثلا بگم هر 3% چقدر میشه. بذارید 25 رو تقسیم بر 25 تقسیم بر 3 میشه 8%. ببین من میتونم بگم که هر 8% رو بیا برای من یه پله خرید و فروش بکن.
و چه اتفاقی میفته؟ این ربات میاد چارت شما رو از اینجا که مشخص کردید هر 8% رو، نه دیگه 3% قرار شد که 8 تا پله میشه. من برعکس گفتم، ما میخواستیم که هر 3% بیاد برامون یک پله خرید و فروش بکنیم. برای اینکه بدونید این درصد چقدر منطقی هست باید برید اسلیپیج رو حساب بکنید، باید برید کامیشن رو حساب بکنید. به خاطر این میگم من دارم سطحی ازش رد میشم. شما اگر فواصلتون کم باشه ربات گرید میاد به نفع صرافی کار میکنه. دلیلش چیه؟ دلیلش این که فقط شما انگار دارید کارمزد میدید و عملا اتفاق خاصی نمیفته. اجازه بدید من خطا رو بکشم تا ببینید الان فواصل یکی هن. خب و آلت اچ هم میتونم بزنم از شورتکات آلت اچ زدم دیگه. خب آلت اچ، یه آلت اچ دیگه، یه آلت اچ دیگه، اینم یه آلت اچ دیگه. چه اتفاق افتاد؟ بازار اومد، ربات اومد این فاصله رو برای من بر اساس اون چیزی که من میدونم تقسیم بر 8 قسمت کرد و به من هر 3% میزان تغییرات یه اوردر خرید و فروش انجام میده. ربات رو که شما رام میکنید اصلا مهم نیستش کجا رام میکنید. خب شما بر فرض که بگید مثلا اینجا ران کردید، یعنی در این لحظه ربات گریدتون رو اومدید ران کردید. من باید برم تایم فریم پایین تر تا بهتر ببینید. میاد چی کار میکنه؟ هر قیمتی که برسه به این خطوط سبز رنگی من خرید و فروش میکنه. چی کار میکنه؟ ربات گرید میاد اینجا میخره، اینجا میفروشه. چرا میگم برید اسلیپیج رو حساب بکنید، کاستش رو حساب بکنید؟ یه وقت میگید شما میخواید از این معامله 3% سود بکنید، خب 3% دیگه. خب حالا یه ذره بیشتره، 2% میره واسه اسلیپیج و کامیشن. خب اصلا به دردتون نمیخوره. باید حواستون به این نکته ها باشه. دوباره اینجا میخره ربات، اینجا میفروشه، اینجا میخره. ببین دیگه هیچ کاری نمیکنه. اینجا یه بار خرید دیگه نمیخره. میاد اینجا یه بار دیگه میخره. یعنی هر بار میخوره به حمایت میخره، هر بار میخوره به مقاومت میفروشه. دوباره اینجا میفروشه. حالا من اگر مثلا بخوام خیلی شیکش بکنم براتون قشنگ شما متوجه بشین داستان از چه قراره، میتونم از این فلش های رو به بالا برای مثلا خریدا حساب بکنم که مثلا میتونیم چارتمون رو این شکلی بکنیم که اینا همه خریده برای ما. خب من براتون مشخص کردم نگاه کنید فلش های سبز میاد براتون میخره، فلش های قرمز هم میفروشه و از مجموعه این خرید و فروش ها میاد سود میکنه. حالا مثلا اینجا میاد دوباره براتون میخره فلش ها رو، اینجا دوباره میاد براتون میخره، اینجا میاد میفروشه. ببین اینجا 3-4 بار خریده نتونسته بفروشه، میانگین ورودش اومده پایین، اینجا شروع میکنه به یه پله فروختن و دوباره اینجا میخره. از مجموع خرید و فروشایی که بی نهایت انجام میشه میاد کسب سود انجام میده. یعنی میاد انقدر توی قیمتهای خوب میخره، قیمتهای بالاتر میفروشه. حالا این بستگی به شما داره که بیاد گریدتون رو مثلا توی این بازه مشخص بکنید، مثلا این رنج رو بگیرید. میبینید دیگه این حالا رنج دیگه، این رنج بگیرید که خب فواصل همه چیش کوچیک‌تره ولی خب از اون ور زودتر معاملات انجام میشه، هم خوبی داره هم بدی خودش رو داره. یا میتونید گریدتون رو مثلا در تایم فریم دیلی هستن بیاد انتخاب بکنید. خب هر چقدر تایم فریم بره بالاتر ریسکش میاد پایینتر ولی زمانش هم از اون ور مورد بحث دیگه. خب در مورد با گرید هم صحبت کردم که خیالم راحت باشه، هیچ چیزی نبونده باشه که در موردش صحبت بکنیم. بازار اسپات تقریبا همین بودی که خدمتتون گفتیم. انواع اوردر گذاری هم خدمتتون گفته شد و چیز دیگه ای نمیمونه. توی قسمت بعدی سعی میکنم در مورد با بازار فیوچرز و اگر نکته دیگه ای وجود داره صحبت بکنم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم استفاده لازم رو برده باشین. پرسود و پربرکت باشین. روز خوش.